دوستا و خمای گل سلام. ما نمیخوایم جنجالی که آلردی من قوم هسته منیزو مزید تیل بندختم یا آتش زور مزید در زبان ریزه که ما بودیم گفتیم گر گر لمبه کنم، یعنی آتش زور اضافه کنم. لیکن ما میخوایم یک پوینت میخوایم صرف یک تفریق منیزی کنم که در نظر از ما تمامی از مو از او فایده حاصل منی اگر مو بلیزو نقطه توجه بدی، چای که مو ده حمایت چی باشی یا ده مخالفت چی باشی، چای که مو بگی یار زبان آذرگی زبان آذرگی باید زبان آذرگی باشه یا نه که مگر نه زبان آذرگی آذرر توان میده مو کس باید قد فارسی هی تعلق بین. به هر حال اردو گروه میتنه اگر بلیزی نقطه توجه بیده در نظر از ما اردو طرف هی فایده منه. پس همزی خاطر یک چیزی که برای فایده تمام است صرف ما میخوایم امور قد شما شیر کنم، یعنی شریک کنم قد شما. بس ما میخوایم شما کست توصیله کنی، ما وعده مونم ویدیو کست زیاد دور دراز نموشه، زیاد تایم شما رو کست ضایع نمونه. این فرق بنیادی که ما میخوایم منیزی بگم این است که بعضی قوما اعتراض نونای که مطلب مگازره باید فرض بگه زبان از مو کست فارسی است. اونا مگه یار اگر مو زبانی آذرگی کست مو بگی خوی زبان است، پس کلانترین نقصان چی موشه که مو قد آثاری فاخری فارسی مثل شاهنامه فردوسی و همین ترکست مو مثنوی مولوی، یعنی اردو زبان اردو کتاب شاعری است. ایرسپکتیو موضوع ما نمیخوایم مطلب نار تجزیه و تحلیل کنم، اگرچه ما میتونم سرجیکل والا کست و نار انالایز کنم، میتونم سرجری کنم چیرپاٹ کنم نشو بدم که مطلب او قد کی نادر و اهم نشو میده اهمیت نیه، لیکن باوجود مو فرض منی برای از این ویدیو میخوام که اونا بسیار زیاد اهم است. فرض کنی این یک فرضیه مقاله میگرم صرف برای آرگومنت که میخوام این پوینت خوره برای شما کسی بگم. فرض کنی که شاهنامه فردوسی بسیار زیاد اهم است برای تعلیم بچه. اگر بچه هر کس شاهنامه فردوسی یاد بدی برای دیولپمنت منتال دیولپمنت از برای برین دیولپمنت از ناکسته بسیار زیاد اهم است. خب یعنی برای پرورش از ناکسته برای آموزش پرورش از بسیار زیاد اهم است. همینطور مثنوی مولوی ما دنوان یک فقط فرضیه میگیریم. بس خب ما میگی اینا اهم است. بس قومام که خوش مو کسته بورن بچار فردوسی پڑھاو کن، بورن کسته مولوی مثنوی پڑھاو کن. خب ما خالی میخوایم شما یک سوال پرسان کن. در عرصه 400 500 600 اشخاص شما میگن نه مطلب اگر یک شهر 14 صدی بگیری خب قریبی علی 1000 سال کسته منیش میگن. خود دورانی امزی 1000 سال یا 900 سال شما کسته که مطلب از دوری فردوسی که تیر شده خب شما اندازه دین که تا هنوز را میلیون ها انسان، اگر ما نگم بیلیونز بر میلیون ها، چرا که شروع آبادی کم بوده دیگه، یالی آبادی کسته زیادتر منی بیلیون مورنه و زیادتر گاردمان کسته منی میلیون ها بوده. خب بر اگر ما بگی چند صد میلیون انسان دمو اسفیر اف انفلوئنس فارسی مو جایی که فارسی قبضه دم شمی حوزه یا هومه فرهنگی فارسی کسته مو بگی خود صدها میلیون انسان ها کسته دمنی ازی 1000 سال شاهنامه فردوسی خواندن مسیح. خب آلی چرا شاهنامه فردوسی دیمنه شاهنامه فردوسی نماد، سیمنه شاهنامه فردوسی نماد، چهارمنه فردوسی نماد، پنجمنه فردوسی نماد؟ چرا صرف یک دونه شاهنامه فردوسی پیدا شده؟ ما صرف میخوایم شما یک سوال کنیم، این بسیار غورطلب سوال است. و دیوم بور مو بگی آذره کسته خب آذره خب فارسی از گاگا خنده خال تمامی شما کسته میر درو میگن که این فارسی که آذره درو آذره گیر که درو موگب میزنی کسته یک از قدیم ترین فارسی است، یعنی بعد یعنی یک زمان است که مو میگی فارسی میانه، بعد از فارسی میانه که دیگه فارسی که شروع شده او کهنترین فارسی حساب میشه، دمزی جدید فارسی کهنترین ورژن جدید فارسی دمنی هزارجات قبضه دم شد. بس قومی ارگومنت شمی است. خب بر ما قبول نم. خب از امزو زمان که است آذره تا هنوز که شاهنامه خوانده چرا از بنی دلی هزارجات یک دنه شاهنامه دیگه برو بدر نشده؟ اگر شاهنامه برای آموزش و پرورش ارگومنت خمی است نه مطلب بحث خمی است، دلیل خمی است که یار مو اگر شاهنامه نخوانی مو کسته تر کټ نقصان بالنی. خب بر فایده شر خطوم مر نشان بید که صدها میلیون انسان منی پوره حوزه فارسی بور اگر مو بگیم منی آذره خواله هر
آذر خیلی آبادیش 10 میلیون دیگه، مطلب اینا 100 سال پیش 7 میلیون بوده، از او پیش برو 6 میلیون بوده، 4 میلیون بوده. خب باوجود امزیم اگر تو دمنی 1000 سال عرصه رو بگیری، خب آبادی آذری که شاهنامه در زیر اثرات شاهنامه بودم، خب بازم قریب 100 میلیون خب میرسه. 100 میلیون انسان که است اگر شاهنامه خواندن و اونا شاهنامه دوباره تخلیق نتونستن، پس فایده شاهنامه چیز است؟ ما خالی یک ساده سوال دیگه. و امیتر مثنوی مولوی اگر شما در من عرصه چند صد سال خواندین که مردم از ترکی کسته گرفته all the way to influence ده هندوستان مردم خواندن، ده ایران خواندن، ده افغانستان خواندن، ده تاجیکستان و ازبکستان مردم مثنوی مولوی میخواندن. خود چرا یک مثنوی مولوی دیوم کسته پیدا نشده؟ مطلب خالی یک سوال است که شما باید در ذهن کنین که چرا کی آرگومنتی است، دلیل د دې مشکیار مو کسته اگر بچه از مو مثنوی مولوی نخانه اونا کسته بسیار کلان نقصان بالمنه. مطلب خالی می بچه که ما میخوایم برای شما جواب وزیر بیدم که مو ذره دیگه گو چیز دیگه داره اور ما کسته در آخری ویدیو برای شما بگم. خب وجهش چیز است؟ وجهش این است یک فرهنگ است، منی از مو یک فرهنگ بال شده. مطلب منی شیعه کمتر بود، یک است منی سنی زیادتر است. و فرهنگی است که در جایزی که تو قرآن فهم جور شونی، مردم زیادتر فوکس، زیادتر توجه، زیادتر چیزا بلیز چیز میشه که تو کسته قاری قرآن شونی یا تو حافظ قرآن شونی. مطلب تو خوب قاری باشی، یعنی تو خوب در الهان بخوانی، تو خوب در صوت بخوانی، تو خوب در چیزا بخوانیم. زوال بخوان که دیگه خالی بگن الله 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 وجد ده وجد بای مردم دیگه. امزو خاطر تو قرآن خانه خوش الهان و آدمایی که خوب ده صوت میخوانه، خوب ده ترتیل میخوانه، تو بسیار زیاد پیدا منی. اما منی شیعه منی سنی زیادتر و هم شما حافظ قرآن زیاد پیدا منی. لیکن شما قرآن فهمی که یک آدمی که یار د پیش از تو آیات قرآن بیل که فول طور زندگی طور تبدیل کنه یا مغز طور تبدیل کنه یا طور پورا پرادایم شیفت بره، فول نظریه طور بدلی کنه درباره زندگی، درباره از خود و درباره دنیا، او تر آدم رو تو بسیار ریر تو پیدا منی. وجهش چیز است؟ وجهش اینمی طرز فکر است، یک تعلیمی نظام است که در جایزی که تو قرآن فهم شونی طور چیز جور منه، تر حافظ قرآن جورنه، تر قاری قرآن جورنه. یا لم ای قومایی که در اوی ترگب میزنه ما قد ازنا اختلاف از ما دزی است که ما بگم خب بور شاهنامه فردوسی بسیار زیاد با اثر، بسیار زیاد مؤثر و بسیار زیاد یک قیمتی آثار است از لحاظ فرهنگی. خب و شما رو مارگی که خو یار میکسته بسیار زیاد کسته برای آموزشی، برای تعلیم و تربیت اولاد بسیار ضروری است. شاهنامه فردوسی هم مثنوی مولوی هم کسته. خب ما بور امیر قبول کنم برای در عنوان یک فرضیه، لیکن اگر مرا تو بگی مرا تو پڑھاو کنو، چرا که ما فیلد از ما تعلیم بوده، ما کسته اولین ترین روزگار کاروباری که پروفشنلی کدوم از تیچر بودم و پیش رفتم و من امروز درس خواندم و ما قدو تر آدم در امریکا که مادادم شروع اولین ترین چیزی از ما ماداد، خب ما برای اینجا ماداد برای تیچرز ترینینگ مادادم و قدو آدمایی که منی فیلد ازی ریسرچ میکردن، پی اچ دی داشتن که یک دانش کسته از هندوستان ماداد اینجا حال مو قدو فول دیپ دیسکشن ها داشتن دواره ازی که مطلب توش طور تعلیم داده میتونی ولی تا چیزام شو. خب من او گبار من نمیخوام تعریف از خود کنم، من خالی میخوام بگم که تعلق از ما قد فیلد تعلیم بوده و ما کسته بسیار بلیزی زیاد غور کدام فکر کدام. اگر مرا تو بگی یار تو یک آدم رو تو چطور میخوای شاهنامه فردوسی رو یاد بدی، یار ما بگی یعنی بسیار قیمتی آثار فرهنگی است، یعنی برای تعلیم تربیت اولاد بسیار لازمی چیز است. تو می شاهنامه فردوسی رو قد امی مولوی مثنوی تو امیر کسته بچار کسته تو پڑھاو کنی. ما چیز پڑھاو ما فوکس خود بلی شاهنامه فردوسی نمیلم و نه ما کسته مولوی مثنوی میلم. الان که مرا ذمہ داری از ماست که ما اورد پڑھاو کنم، ما ذمہ داری ما در نظر از ما بهتری است که ما بگم نه او ما ذره دیزی است که ما فردوسی رو پڑھاو کنم در جای شاهنامه شی ما خود فردوسی رو پڑھاونم بچاره. چرا او فردوسی بود که شاهنامه رو جور کرد. چرا که بعد از اینکه شاهنامه لیکای شده، یعنی بعد از فردوسی در منی 1000 سال شما گو فردوسی دیگه پیدا نتونست. بعد از اینکه مولوی جلال الدین بلخی که مولوی مثنوی رو لیکای کرده، بعد از او شما کسته دوباره یگو مثنوی دیگه کسته پیدا نشده.
پس ما کسته بچار یاد میدیم که شما چطور مولوی جور شنین، جلال الدین علامه محمد یا مولوی جلال الدین کسته بلخی جور شنین. ما گول از خود خورین تر میلم، گول از من نیسته که ما یار بچاره مصنوی. چرا ما از خاطر ازی میگم؟ چرا که ما زرد فوتوکاپیر نداره. ما اگر بچاره مولوی مصنوی منم اونا کسته اور حفظ منه، امو تر که حافظای قرآن کسته قرآن حفظ منه، بس ما صرف چکارم که ما بچار کسته د میموری کارت تبدیل کردم، ما بچار صرف د فوتوکاپی ماشین تبدیل کردم، ما بچار صرف د پرینتینگ پرس تبدیل کردم. مو ضرورت نداره دزی دور. دزی دور تو کمپیوتر داره، تو میتونی کاپی پیست ده یک کلیک پورا فایل تو را پورا قرآن را کسته تو کلیک کو پڑک پیست کو دینج یک دنا کاپی دیگه جوشت، باز کاپی کو باز پیست کو باز کاپی کو، تاکہ میموری کارڈ کمپیوٹر تو اجازت دے خالی تو قدے کلک تمہیں اتنے کاپی کن پیسٹ کن پورا شاہنامہ رکھے تو پی ڈی ایف فائل چی ویلی کاپی کو ٹک من ایک سیکنڈ تو ایک کاپی دیگه ایشور نہیں. پس چی ضرور است که ما کست یک دنه بچه را ما کست اور ماهایش یا سالهایش کست ما بیدم بریزی که او شاهنامه بخانه و آخرش ما از او بچه را بگم که یار تو امرنگه شاهنامه و کست تو بور یک دنه داستان ازر لکایی کو یا یک دنه داستانی تیار کده ماشر از دور از خود خمیدم. اینال بینوانی مثال ما حاضر استم یا ما حاضر استم ما کست بچه خود خور کست پڑاونم که تحماسب کی بود، افراسیاب کی بود، رستم کی بود، رودابه چرا مات قد رستم ارس قد بابه رستم که سارسی کدا یا قد رستم ارس خو یا رودابه از کابل بود، چیزا کست رستم از زابل بود، کابلستان چیز است، زابلستان چیز است. ما اگر بچه از خود خوری چیز دار کسته کی پڑاو کنم بچه از من در چیز مخورم مثلا ما خالی منی بچه از خود چیز تبدیلی آوردم. ما خالی مثال میگم طالب علم رو با کسته درو گپش میزنم او خزمه پرسان من کیاری تحماسب کی بود، یا افراسیاب کی بود، ای رودابه کی بود. از ما سوال باشه نه بس ما که اون رو بگم اون رو مثلا ما خالی اور انترتین کردم از دل از او بچه چیز یاد گرفته. مثلا ما خالی یک ساده سوال شما پرسان شعرهای حماسی است تو از او لنگویج تو خوب موشه شاید تو کسته استوری هم کسته کم لکایی کنی لیکن اصل او تیم موشه که مثلا کسته از دل از او بچه بیتنه یک شعری حماسی لکایی بیتنه، یک داستانی صادر که ما اور بیدوم او داستان ونی داستانی حماسی و تبدیل بیتنه. باز ما مگم یاری بچه را که ما شاهنامه یاد دادم ای شاهنامه کسته چیزش شاهنامه کسته کامیاب ده بخشش باشه از مو کسته خانگو ناجور است امبولانس مور ما یک گرمی است کلکن مواز است آواز امبولانس کسته کم بلند است ما زولیات کسته معذرت میخوایم شما اگر کم دیسترکشن بده. خب ما دوباره کسته شما دوباره میرم طرفی بنیادی سوال آل ما یک گازر است ما دنزی دور کسته زندگی مونم نه آل شما خودشم خبر استین که امی قوم یکونیم 200 سال پیشی قچی بسیار زیاد واقعات شده که از دیل از تو میتونی هزارها دنه درسای اخلاقی برو در کنی اگر تو مقصد است تو اخلاقیات دوسته و این بچه در دوری تایم شسته و او قد مردم از خود شسته و تعلق داره. در دوری عبدالرحمن حضرت کی جنگ ده و علی حضرت 5-6 سال جنگ شده دیگه آلی او نه صرف در صورت قصه در ساده ترین قصه لکایت نشده در صورت کتابایی که برای بچه ریزه قابل فهم باشه که نال مثلا یک بچه 5 ساله او قد فوتو زیاد خوش داره نه که یک طرفش تو ساده لکایی یک طرفش تو فوتو میدی کارتون ولا یا درانگ یا پینتینگ آل خود در دور ای آی است تمام چیزا که است چقدر آسان شده لیکن شما نمیگرنین که در دور عبدالرحمن که حضرگو کی جنگ ده او جنگای حماسی کی حضر کده خو لازمی تمام شکست بده من یک بلوک دلیریاش ده زنای حضر جنگ کده مردای حضر جنگ کده دیهاتی حضر جنگ کده بسیار کټه یا حضرگو قد خلافی آل گرگو دن آل گرمی کی ظهیرالدین بابر از این شتیشت بله بابر نامه کیو مطلب بله از رجاد رفتد از اون شکست خورده آپس برو بدرستد اگر ایده پیش انگریز بود دک دیل از یک کټه ډاکومنټری بود دیل از یک کلان فیلم جوړ شد لیکن ما حضره خو نشته دیگه آلتو از دیل امزی اولتای ریزی خور مو اگو وقت ده اگو کانتست کده یگو دنه چیزه کده که خو یار اینی ستوری است ما دنوان ټیچر است ما اینی ستوری پولنم د زبان ساده لیکاینم که بچای اسکول بفهم بچای که 5 سال است 7 سال است 10 سال است 12 سال است 14 سال است 16 سال است 20 سال است قصه را فول د آسان بفهم فوتوایش پیکچراش بگیره خو ما زی پرسان خو اینی است یار امیر تو یک د شعر حماسی تبدیل کو تور چطور دیسکرایب منی
اگر او بچه شاهنامه رو میخوان، اگر او میتونه رو پرودیوس کنه، باز من فهم که خو یار مایر اگر شاهنامه پڑھاو کدوم ما کست کامیاب بدم. بس تو خو یک بچه آزره اگر درباره افراسیاب میخوانه یا درباره رستم میخوانه یا مثلا درباره چیز میخوانه، او شاید او دیپ کنکشن قچی نگره. چرا که بله رستم کسته ایرانیام کلیم داره که مردم از موه، تاجیکام گه مردم از موه، آزرام گه مردم از موه، تو خونج مطلب کلیم است. لیکن واقعی که مثلا در دوران جنگی آذربایجان شده که در خلاف عبدالرحمن شده، و خود صرف تعلق آذرگی داره دیگه، نامای آذرگی، منطقه آذرگی، علاقه آذرگی است، ظلمایش است، منیزو جانفشانیش است، ها زی که دشمنار شکسته ده خو ریال چی. حالا اگر تو درباره زی داستان علی کای کنی، این داستانه کسته کدیک آزره، کدیک بچی آزره و در دلش که مشون که یار تاریخی مردم از موست، مردم از مون ترشده، منی زو محبت قد سرزمین شی، محبت قد مردم شی، یک حسی همبستگی چیزا کسته قچی مومنه. حالا اگر تو در شعری حماسی تبدیل کنی، ورش تو شاید نامش شاهنامه نیلی، اور شاید تو نامش سردارنامه بیلی، سردارای آزرل کته، شاید تو نام زور میرنامه بیلی، شاید تو نام زور خاننامه بیلی. بس همین ترک شما مقاومت غرب کابل بوده آزره منیش تمام چیز ریکاردی ده، تمام چیز ده. حالا دل ازی تو داستانای ساده برو بدرف مکدی، تو امیر هر کس ده حماسی تبدیل کنه از دل ازی چقدر قهرمانای چیز داشته. تو میت نور نامش شاهنامه نامش قهرمان نامه بیل. حالا از بابا مزاری که ده کلان رستم برای آزره، تو چهرهش خبری، چیزیش خبر است، استرگلش خبر است، کجا شد نشته پورا زندگی نامش خال نه برای اولادای ریزه لیکای کده، نه برای نوجوانا لیکای کده، نه د شعر حماسیش نه چیز شده. خود تو خود ذرت ده اینجی کسته بله چیز است، ذرت بله ازی است که تو آزره ذرت فردوسی داره، ذرت شاهنامه نداره. آزره ذرت فردوسیایی داره که او بیتنه حالات آزره رو نوشته کنه. منی کویتا شما حالات مو تیر کدی مو 20 سال مطلب دهشتگردی خو هزارات دن استوری است. از دلی کویتا درو گودن فردوسی بدر نموشه، چرا که فوکس از مو بلیزی است شاهنامه یا هزارات دن قصه استوریش تکی از رگو د دوران مهاجرت خو از کویتا از افغانستان مهاجرت کردن ایران رفتن، در ایران بلیز نه چی روزات تیرشتن، استوریایز نه چقدر قصه، چقدر مطلب تو از دل ازو چقدر پند و نصیحت تو بدر میتونه. اگر تو جلال الدین بلخی اگر مو تربیت میکردی، خو از دل ازی قصه ها برو بدرشتد که برای مردمای جهان پند و نصیحت میشد. خو آزره اکسپیرینس تیر داره، تجربات تلخ و شیرین و حماسی داره، ایرو داره، قهرمان داره. مسئله ترسته که آزره فردوسی نداره، آزره مولوی مصنوی نداره. ما شمور باز دوباره میگم که برای ازی که تو فردوسی چیزا کنی، تو زرد شاهنامه نداره، زرد شاهنامه خواندو نداره، و تو برای ازی که تو مولوی مصنوی جور کنی، تو زرد ازی نداره که مطلب مصنوی باشه که اور مولوی جور کنه. نه، مولوی مصنوی رو جور کرده، فردوسی شاهنامه رو جور کرده. پس تو زرد فردوسی داره، تو زرد مولوی داره. دیگه نالی ما صرف درخواست از من اینجی است که هر او جایی که فرهنگی های از رست، اگر شما گده پیش شما کم فند است، او نال ما ستوری رو میگم چرا ما در او گوی فندینگ میزنم، ما هیچ داچم باشه ما فرهنگی خود حساب نمونم و ما شما پیسه نمیخوایم. خب وقتی که ما فند میگم ما برای خود نمیخوایم، ما خالی شما رو میخوایم بگم که اگر شما گو فرهنگی از رست یعنی گورنگا فند درین چای که فند شما ریزه کٹ است، کوشش کن که از دل آزره فردوسی جور پیدا کن، کوشش کن که از دل آزره جلال الدین بلخی پیدا کن تاکه او مصنوی نوشته کن. مصنوی های آزره، او مصنوی اگر در فارسی نوشته کنه، اگر در انگلیسی نوشته مونه، اگر در پشتو نوشته مونه، اگر او در روسی نوشته مونه، اگر او در فرانسیسی نوشته مونه، در هر زبان که نوشته کنه فرق نمونه. چرا که تو در دور ای آی هستی، تو در دور هستی که در یک لازمه یک منیت تو برای تو ترجمانه. اگر یک گودن آزره، یک گودن شاهنامه از درباره مقاومت غرب کابل لیکاینه یا شاهنامه یا خاننامه یا میرنامه هر چیز نامش میلین از برای جنگای عبدالرحمن جورمونه اور ترجمه کدو ازو در آزرگی هیچ مسئله نیست، هیچ مسئله نیست.
لیکن ما از شما درخواستم که مطلب او آدمایی که انجمنای فرهنگی دارین یا گو اداره دارین که فرهنگی اگر در منی اداره شما انجمن شما گو قطر فند است یا اگر شما این صلاحیت دارین که شما فندینگ جمع کن پیسه جمع میتنین پس برای بچایی که 5 ساله 6 ساله 7 ساله 10 ساله 12 ساله 14 ساله 20 ساله 25 ساله برای از اونا کسته پروگرام جور کرد که از دل از نه فردوسی بدرشن از دل از نه خو اگر گو پروگرام ندارن پرسان کن میش نه کانفرنس نی از دلش کسته برش پروگرام جور لیکن ما برش یک ساده رود میپ میدم رود میپ ما از جیب خبرو بدر نمونم ما از زندگی خود فردوسی میگم برای امزو کسته دوستا بخشش باشه ویدیوش کم دور دراز میشه ما میخوایم زندگی فردوسی رو بسیار مختصر بگم ذره از منی شما گوگل میتونن تمام چیز کسته معلوم دار کده دزی دور تو شما ذره دی از این نداره که ما شما رو انفارم کنم دور انفارمیشن دیدی تمام شما است لیکن ما مقصدی دوباره ریپیت کدو ریز مختصر چند مختصات زندگی فردوسی یا مولوی مثنوی که ما میگم مقصد چیسته که ما بگم یار فردوسی چطور فردوسی جور شد خب برای شما کسته ما بگم که فردوسی در دور سامانیان بود سامانیان مطلب یک حکومت بوده که در موجوده افغانستان زیادتر کسته حکومت چی داشتن دیگه یالی این مردم سامانیه کسته چیزه داشتن مگفته یار یلغاری عربی بوده مطلب بلیم زی حوزه فارس که امروز ما میگی و سرزمینی که مردمش زبان فارسی گپ میزنه بلی زی غلبه عربی بسیار زیاد بوده مردمایی که اهل فرهنگ بودن اهل دانش بودن اهل چیزا بودن اونا کوشش میکرد کتابای خورد عربی لیکای کنه یا که فارسی لیکای میکرد منیزو بسیار زیاد هیوی عربی کست استفاده میکرد یعنی عربی نشانی علمیت جوشتم تا که مو انگلیسی زیاد قیلانی بعض دوستا کست شکایت نگار شما انگلیسی کلو قیلانی شما سوچ کنه این سیچویشن گاز مان اون رو که مردم زیادتر عربی قیلا میکرد خب بس چیکار میشه که مطلب سامانیا کوشش نکرد مطلب فارسی چیزا کنه و اونای تر بوده که مو فرهنگ بومی از مو دروز بین موره و خودشم خبر هستن که فرهنگ بومی که پیش از اسلام که بود در بقیه حصه‌ای که فارس زمین بود اینا کست زیادتر شی اینا کست زرتشتی بودن و آیین زرتشتی منیز نبودن هزارجات بسیار یونیک هسته امزو خاطر ما درو موگم که مو درو چر زور مزنکار زبان آذرگی چر که از لحاظ فرهنگی این از زمانه پیش از اسلام هزارجات و مردمی حاضر است از لحاظ فرهنگی مذهبی از باقی سرزمینایی که فارسی گپ میزدن از اونا بسیار مختلف بودن در دیگر جای از اینا کست زیادتر چیزا بوده در شمالی که موجوده پاکستان است که ما گندارام بگی این کست بودیزم چیزیش زیادتر بوده بودیزم کست آثارش بسیار زیاد بوده در جنوبی پاکستان کست که ما این طرف سیند و بلوچستان این طرفا کست زیادتر هندویزم کست یلغار شده بعضی افغانارم شما خودشم درو خبر هستین که میگه یار مو زیادتر مو هندو بوده آن چرکی یک کلان حصه افغانا هندو بوده نوردرن ایریاش کسته کم بودیست هم منش بوده بس آذره واحد یونیک قوم بودن که منیز نکسته جزایری مذهبی بوده یعنی این تر نبوده که یار تمام آذره کسته زرتشتی بوده نه آذره مسئله آذره بوده که آذره زرتشتی بوده بس آثار بودیزم آمده بس از وقت هندویزم آمدن اینا کسته پاکتی چیزه داشتن آذره بلیش هندویزم کم آثار شی آذره زیادتر کسته که داشتن زرتشتی قد بودیزم بوده یک جای کسته مثلا بامیان و جای فول مرکزی بودیزم بوده لیکن از بامیان تو کم برو بدر مشدی مردم کسته تانوز باز جایش کسته مردم زرتشتی میکرد بس منی خودی حتی منی خودی بامیان هم کسته مردم باوجود که بودیست بودن مطلب تاجرایشی چیزایش کسته بودیزم را چیزا میکردن لیکن اونا کسته آثاری زرتشتی خور نگاه کردن تا هنوز را آتش بریزنا مقدس بودن تا هنوز ایدیایی که چیزا داشتن از زرتشت کسته داشتن یعنی میکسچر زرتشتی همزه خاطر میگم از لحاظ فرهنگی بستر فرهنگی که آذره داشت و بسیار مختلف بوده زلاقه همزه خاطر میگم امروزم شما میگن از بعدم که اسلام که مایه اول آذرگو اسماعیلی ولیش کسته زیادتر فوکس بوده بس از وقت دوران صفویه بس 12 امامی کلو قلبش ما امروزم کسته شما میگن که آذره کسته از دیگه کده بسیار مختلف از دیگه قوما کده تو منیش کسته 12 امامی شیعه مسته ونیش اسماعیلی مسته سنی چیزم کسته هسته الان که گرد برد قد از اینا کسته بسیار مخاصمت دیگه بر خاص طور پر برای اسماعیلی بودو برای شیعه بودو تو باید
چیزا پیدا کنه. خب امروز خاطر میگم که فرهنگ آذری از گاه مختلف بوده، یه عالم که بسیار لحاظ فرهنگی آذری یونیک است، یونیک است از دیگر جای چیزا که است. اما از لحاظ مذهبی عقاید و باورایشی زبان که ما بلیزی مزید دیسکشن ما خالی مطلب نمیخوایم شما از بلی اصل تاپیک که است پس کن. پس او سامانیا میخواست که است یار اینا رو دوباره زنده کنه. بزمزو خاطر اونام گفت مو خو زمان دور که است دور شاعری بوده، مردم کلو شوق داشتن. بزونا که است شاعرار برتینه که هر کس شما کس بگیرین درباره مزی بادشاهار امنار کس د شعرهای حماسی کس تبدیل کن. پس از اول کس اونجی شاهنامه ازی پیش بوده. خب شاهنامه کهنه کس وجود داشتن. باز یک از او شاعرار که اینا کس کی برتیمونه که اور مطلب تقریبا او مطلب 1000 دانه شعر کس لیکاینه، لیکن بد قسمتی ازو بوده که مطلب ازو بعد او کس د دیستی غلام خو کشته میشه. خب باز او نام ازو شاعر بوده دقیقی کس او مطلب کوشش میکرده لیکایی کنه. باز خو دربار مطلب ور سپورت میکرده دیگه، بادشاهی درباری سامانی ور سپورت میکرده، مطلب درباری شاعر بوده. باز او غلام ازو کس ور مکشه، لیکن باز سوالی است که یار غلام ازو کس ور چر کشته چر که دمنی اشعار خو وقتی که مگفته یار شما بورین دوباره امی کلچری از مو کی مطلب درو از دست مور از دستی عرب که ماده باز اونجا خاطر که است چیکار نکرده درباره زرتشت کم تعریفای دینی زرتشت من تعریفای دینی زرتشت کم دمنی شاعری خمونه و دیوم گبی است که او زرتشت پیغمبر کست خیال نه و دین چر کست دین الهی کست خیال نه، خال مردمان مسلمان چته دیگه. باز امزو خاطر مردمایی که او زمان بودن، مردمایی که مسلمانی متعصب که بودن، خب از اونا برداشت نمونه چیزا. باز در نظر از ما کست که او چیکار نه که غلام زیر شاید پیسه دادن یا ورغلاو کردن که مثلا کست تو شاعر کست بکش. پس وقتی که فردوسی اینال مطلب ما از خاطر از استوری رو که ما باید بگی که فردوسی چر فردوسی است. خب فردوسی از این خبر بده نه، مطلب نه صرف کست د کهنه شاهنامه کست د دیس چی بوده، بلکه 1000 دانه شعری دقیقی که لیکای کده ایم کست د دیس چی بوده. باز از بعد یه پند میکردم که اگر ما برم د دربار موگر دمنی دربار شاعری درباری اگر ما جور شنم، باز شاید شعرای از مر اگر د دربار مردم گرد ورد اونا دربارش خبر باشه شاید اونا کست مر برداشت نتر. پس ما باید شاعری از خود ما کست پرایویت کنم، کاری که ما منم کرد. یعنی د دیگه چیز است که تو از لحاظ ذهنی از لحاظ فکری تو باید مستقل باشی. این اولین ترین خاصیتی که ما درو شمار میکنم که اگر شما شاه پسند بودین، شما درباری بودین، فاندینگ شما از طرف دربار شد، بس دربار بله مغز شما کنترل داره، بله تفکر شما کنترل داره. یا اگر شما عوام پسند شدین، مطلب فاندینگ شما رو عوام کرد، مردم کرد، بس شما باید همون کار که مردم ها خوش داره دیگه. تو مستقل مزاجی که تو ضرورت داری، برای اینکه تو شاهنامه لیکای کنی، برای اینکه تو فردوسی شونی، تو ضرورت زیر داری که تو از لحاظ مالی معیشتی تو باید کست چیز باشی، تو باید فری باشی. اولین ترین شرط چرا که اگر تو از لحاظ معیشتی از لحاظ معاشی تو د گوجه وابسته بودی، اونا بله فکر تو کنترل، اونا هر چیز که خوش نماد تو میگه این چیزاش کٹ کن، من چیزاش قبول ندارم. یک تایپ سنسورشیپ که ما یا تایپ کنترل کی تو مایا او بله خلاقیت است تو اثر انداز میشه. بس تو کسته خلاقیت تو قد فوتوکاپی ماشین یک جای کی انتر میکسچر جور میشه. پس فردوسی خوبی فردوسی بوده که فردوسی زمیندار بوده. برای 30 سال که فردوسی خرچ کرده، 30 سال خوره، یعنی 30 سال فردوسی مزدوری نکرده، کار نکرده، زمیندار بوده، پیسه شی دهخان داشتن، کاریگر داشتن، مزارعی که ما در اردو میگی داشتن، فارمرز داشتن، زمیناش کار میشتن، محصولش که میماده، قد از زندگیش میچلانده. باز امزو خاطر رو که است فول تایم رایتر بوده، خود فند میکرد. و چرا که قد دربار وابسته نبوده، چرا که قد مردم وابسته نبوده، امزو خاطر رو ضرورت زین نداشته که کی خوشی ما کی خوش نما. باز او فول خلاقیتی که داشته، ولی خلاقیت خو استفاده کرده شعرها لیکنه. امزو خاطر شعرهای زو بسیار زیاد حماسی است. امزو خاطر مگه اگر تو کمپیر کنی فردوسی رو شعرهای فردوسی را قد شعرهایی که دقیقی لیکنه، الان که شعرهای دقیقی هم حصه شاهنامه فردوسی شده دیگه. نال مثلا شما اگر مگه کمپیر کنی ایش کست بسیار خوشگه، کافی حماسی نیه. یک شعر که اونه منیزو کافی هیرویزم نیه. ساده زبان دوستایی که فارسی ایشی کمزور حماسی نفهم، هیرویزم منیزو نیه. چرا که تو باید د زور شعر رستم رو رستم جور کنی نه دیگه.
اگر تو کافی چیزا منی خب بس تو نمیتونی دیگه اور حماسی باشه باید منیزو کافی هیرویزم بریزو باشه تو بتونی زیر شاعری خو هیرو تجسم کنی دزدم وقت که مردم میخوانه اونا د ذهن کنه که یارو چی رنگ پهلوان بود. خب پس اولین ترین شرط شکسته است و دوم شرط تعصب است. تو باید تعصب داشته باشی. چرا که سامانیا مطلب این چیز رو که شروع کرد او دور یک کلچر شروع شد، یک ترند شروع شد. او ترند چیز بود که یار مثلا تیگ عربی مطلب زبان قرآن است، زبان اسلام است، تیگ عرب ماده، لیکن مو مردم مو مسخوت یک زبان داشته، مو مسخوت یک کلچر داشته، مو مسخوت یک فرهنگ داشته. پیش از اسلام مو مسخوت یک مذهب داشته، مو مسخوت قائد بود داشته، مو مسخوت خو یک مردم بوده، مو مسخوت یک تهذیب داشته. بس ضرورت از است که مو تهذیبا رو دوباره زنده کنی. یعنی یک تعصب قومی و یک قوم پرستی بوده. امزو خاطر فردوسی که لیکایه نه او قد جذبه قوم پرستی خمونه. پس یک آزره خالی خلاقیت کافی نیه. تو باید یک قوم دوستی منیست تو باش، یک جذبه قوم دوستی که منیش بود، باز تو میتونی که است هیرویزم که است منی لیکایی تو باه، منی گفتگوی تو باه، منی رایتینگ تو باه. او خلاقیت است تو یک مقصد میده، خلاقیت است تو یک رخ میده. برای خلاقیت است یک پاتوی وازمنه، یک راه وازمنه. بغیر از این خلاقیت است تو خلاقیت خو میتونی منی کارتون استفاده کنی، خلاقیت خو میتونی منی دراما است، خلاقیت است تو میتونی پس برای از اینکه خلاقیت است تو باید یک راه داشته باشه، یک چینل داشته باشه، برای یک پاتوی داشته باشه. او پاتوی است تو از یک تعصب مایه. او تعصب هی تو یک دایرکت نه، شاید تعصب نگاتیو ورد، لیکن ماش مور درو از ابن خلدون والا چیزا میگم، از زبان ابن خلدون میگم که شما باید عصبیت داشته باشین. تو اگر قوم دوست بودی، قوم پرست بودی، و او قوم پرستی قوم دوستی از کجا مایه؟ از خاطر زمایی که عربایی که دامینیت شدت بلی سرزمین فارس، مسلمانایی که دامینیت شدت، اونا بلی مردم ظلم میکرد. اونا که است خود خور سر دیگه مردم بالتر حساب میکرد، دیگه مردم ها رو اونا زیر میزد. پس امو چیز امین روز شما وش کردن بلی آزره است دیگه. منی 200-300 سالی که آزره است، آزره انسانیت زدایی شده دیگه، انسانیت زدایی شده، آزره تمسخر شده، مسخره شده. زبان چی مسخره شده، شکل چی مسخره شده، طرز زندگیش مسخره شده، خوراکش مسخره شده، کارش مسخره شده، هر تلاش که کده مسخره شده، سیاسی کارش باشه، هر رنگ کارش بلیش الزام زده داشته، بلیش تانه زده داشته، بلیش تهمت، بلیش بهتان، ازر بلی دسرش میزنه، از خودی آزره میزنه، از منی خودی معاشره خودی آزره کسته د خلاف خود آزره اقبال میشه. پس امی تمام از این چیزا اگر تو یک اولادای بچارک بدی کافی است که گرو خلاقیت داشته باشه. خلاقیت از او چینل میشه، یک چینل دادم شه، یک پاتوی دادم شه، یک راه دادم شه که خو یار مو مردم کس زیر پای بده، ما کس برای از ما قابل قبول نی که مردم از ما تی پای باشه. ما میخوایم اونا سربلند زندگی کنه. ما اگر برای خود خوش ندارم که یگو کسی دیگه مثلا هر کس که باشه خوش ندارم دیگه، برداشت نمی‌کنم که یگو کسی دیگه کسی مرا از خود کمتر خیال کنه، یا مطلب او خیال کنه که هر کاری که مومنی باید تمسخر شونه، چیزش نه زیر زدش نه. اگر ما برای خود خوش ندارم، ما برای مردم خوش ندارم، چرا تعلق از بقدر زوی دیگه. مردم تو تایپای بود خود تر چقدر کی بال واشی مطلب بس بلیزو کپیبلیتی تو کوشن مارک ما که تو برای تو اگر وقت قابل است برای مردم خود چیکار کرده، چیکار میتونی. خب بس اینالی ای دو الیمنت که است در مابین چی امزو خاطر فردوسی 30 سال خود تو مطلب یک دفعه خالیش مو کست بیشن سوچ کنی هر 30 سال یک انسان کست صرف برای یک پروژکت میشنه کار خمو حوصله میخواه یا نمیخواه، یک خو میخواه، یک پشتکار میخواه، یک تعصب میخواه که تو قصد بیچلی دیگه. نوزی دوران کست اولاد شلا فوت کرده، اولاد جوانش فوت کرده، لیکن چیزا نمیشه. بس آخر کست زمیناش از گیرش موریاد ده آخری تیم کست فردوسی ناجور میشه و کمزور میشه و غریب میشه. آخری تیم کست چیزا میشه، لیکن او تا آخری چیزی خور کوشش کرد که شاهنامه خور کست ختم کنه. بس از دل ازی شما درو چیز یاد میگیره. اگر ما بچه شاهنامه یاد بدم، ما اونا چندن شعر یاد دادم، ما چندن وکیبلری فارسی یاد دادم و انجوای نه دیگه. شاید ما خم د خوش الهانی بخونه، امتا که قاری قرآن نه د صوت میخونه، د الهان میخونه، د خوش آوازی میخونه قرآن را دیگه کس انجوای نه. ایرم شاید ما اگر
اولادتر یا استودنتر شانه اونا شعرهای زور د خوشالهانی بخونه، د خوش آوازی بخونه، خود انجوای کنه، گروپ شی، یک نایت تایم، یک پیشین، یک چیز که است، یک محفل باشه، یک سرگرمی باشه دیگه. لیکن او تعصب منیزو یک تعصب نمیره، یک تعصب قومی که یک منیزو یک خلاقیت زور زنده نمونه و او چینل نمونه. پس دوستا کسته صرف اینمی کسته اینال ما نمیخوایم منیزی مزید گبسته، لیکن ویدیو کسته دردراز میشه از موم کسته شاو تیم درو لیت میشه. ما خالی میخوایم دوباره چیزا کسته بگم، مولوی چیزا بگم. خودشم خبر هستن که جلال الدین که مطلب مصنوی که لکھائی نه، مطلب ریزه بوده که چنگیز خان کسته بلی بلخ حمله نه، بز اینا کسته از خاطری حمله مغولا اینا کسته توتانه ایران، از من ایران کسته عراق، مطلب مو که بغداد دیگه اوتم مرکز بده دیگه. خودشم خبر هستن که زمان حساب کنو که بغداد یا امروز نه نیویورک است یا امروز نه کالیفرنیا است دیگه. او زمان که است بغداد یک کلانترین شهر دنیا بوده، هم لحاظ اقتصادی، هم لحاظ فرهنگی. کلان کتابخانه داشته، علما که است دمنی ما بینجی ده. بز اونج موره، بز از اونج که است مکه بورو، بز از مکه که است مای ده امروز نه سیریه، مثلا ده شهری دمشق موره که دمشق مخبر است پایتخت چست، ده حلب نجاگا که است میخانه خوب کلان فقیه جور میشه. بز بعد ترکیه امروزی که است موره خود اینج که است کلان فقیه جور میشه، کلان عالم جور میشه، کلان فقیه جور شده ده. خب مطلب کتا استاد که است جور شده، کتا پروفسور که است جور شده ده. لیکن او چیزی که مولوی را تاو تمر که است مصنوی لکای نکده. مطلب تو مختلف شعرها مور میخانه نه، دنیا روش منه، غربت و مهاجرت و چیزا که است وش کده ده تمام زی چیزا. بس میخانم پیش کلان استادا، مطلب کتا مراکز علمی موره میخانه از اون چی که است. لیکن او صرف یک عالم و یک کلان فقیه جور میشه. او مولوی که شیر مصنوی که مولوی جور منه تاول مصنوی رو لکای نکده. تا کیره تا کی مثلا که است قد حافظ ملام شو که مو ده نام شمس تبریزی که است نه. وقتی که قد شمس تبریزی معلوم شه ای مولوی که است یک کلان عالم دین دیگه نه، کلان فقیه است، کلان پروفسور. شمس تبریزی که ما ریش میشی است، موی دراز که است دیگه. او که است چیز است، او حساب کنو د زبانی ازرگیز مونگو ملنگ است، یک کتا صوفی بوده. بس او که است که ما میگه یار قیل و قال مدرسه دیگه، از این قیل و قال مدرسه عالم دل گرفت والا سیچویشن کی مطلب قیل و قال مدرسه که مومنین این مطلب پروفسور شیبی که تو داره، علم فقه را که تو در میخانی که تو کتا فقیه کتا عالم دین که اینش تو جور شده، این اصل تو تبدیل نمونه، این کافی نیست. تو ذره دی یک جذبه دیگه داره، او جذبه است عرفان، او در جذبه است عشق. بس او کسته چکار نکی چیز در بدلی نه، پرادایم شفت منی دماغ زو میره، مغز زور کسته چینج نه، جهان بینی زور کسته تبدیل نه که ملاو میشه. شمس تبریزی بلی مولوی بسیار زیاد اثر انداز میشه. بزو کسته مگیار ما کسته باید پرسپکتیو خور چینج کنه. خب بس منیزو پرسپکتیو کسته بزو کسته خو حالات شما مترسته. خو گفتم که مغولام لکده علاقه فارس را مطلب تمام شخونه زده زیادتر شرق ایران را شما در شما خبر استین بغداد را میزنر جایی که مطلب بغاوت کردن مردم. بس مسلمان ها خاص طور پر یک کلان حیثیت ترکا کست زیادتر توتا کردن، امادن کست در طرف موجوده ترکی سیریه اینی طرفا کست مردم ها ای طرفا هم کست زیادتر مهاجرت کردن. بس دزو دور مردم ها کسته چه خود خبری و زمان که جنگ که موشه، مهاجرت که موشه، سروایول که موشه، مردم ها از لحاظ اخلاقی کلو تامو پرنه، چرا که هر کس کسته خالی مسئله سروایول چسته. بس مولوی که مینگرنه مگه یار ما کسته باید مردم ها از خود یک نوع تربیت بینه و خود چی چنج میشه نه، تبریزی خود چی کسته چنج نمگه یار ما قصدیری که خانددم اینا از این که زیاد اهم یک چیز دیگه است که او عشق است، او که است عرفان است، یعنی مطلب در مقابل فقه است. بس او خود خبر او حالاتم که ارمزو حالات چرا که شریعت چرا که قانون لا مطلب کلو
ریستریکتد دیگه. تو صرف میگه چیز کار کن و چیز کار نکنه. یک لیستی تو دو داره، یک لیستی نات تو دو داره. یعنی کار کنو، یعنی کار نکنو. اون چیز که مو حلال و حرام میگه دیگه. زیادتر مطلب قانونی دیگه، یک لیگل فریم ورک، یک لیگل چیز هسته، خشک و خالی هسته. در مقابلش عشق و در مقابلش چیزی که هسته تو رو نشانی جذبه رو میده، منیز و حرارت زندگی هسته دیگه. به یک طور حساب کنو که تو رو میگه یار تو یک دیپ کنکشن داشته باشی قد ماحول خو، یا دیپ کنکشن داشته باشی قد یونیورس، یک دیپ کنکشن داشته باشی قد مردم. بس اونمو دیپ کنکشن قد مردم قد چیزه کسته بزور میگه یار ما کسته باید یک کتاب لکای کنم که کتاب مردم را درسای اخلاقی بیده، مردم را از چیزه کسته تربیت کنه. بالکل مو کار مو رول که حضرت محمد کرد. نه، حضرت محمد برای تربیت مردم آمده دیگه. تبلیغ شمی بود که ما مردم از خود از لحاظ اخلاقی ما مردم از خود تربیت کنم. امی نظامی سوسایتی و معاشره از مردم است مو استراکچرش چنج کنم، یک نو استراکچر، یک نو ساختار برای معاشره بریم، نو قانون بریم، نو ساختار بریم، کلچرش چنج کنم، فرهنگش چنج کنم، رفتار مردمش چنج کنم، معیشتش چنج کنم. برای این حضرت محمد آمده دیگه هر سی معاشره رو بدلی کرد. نه از لحاظ معاشی انقلاب آورد، از لحاظ اخلاقی آورد، از لحاظ کلچر آورد، حتی که زبان چی ادب چی فرهنگ شرکت بدلی کرد. عربی خرابی بود لیکن عربی خوب توتال نو ترمینالوژی آورد، نو تفکر آورد ولی مردم. باز رومی چیز که است مولوی هم امزیالم یار ما که است ضرورت دارم که ما مردم از خود تربیت کنم. مو مردم باز این جنرال دیگه برای مسلمان زیادتر لکای کده. باز اون یار ما که است باید یک چیز کنم که مردم از مو زینچ بدلیش نه ترانسفورم شونه. باز برای امزو که است او زیادتر اشعار لکاین که زیادترش داستان است، پندآموز نصیحت است. اونها در صورت اشعاری خوشنمای، لذت بخش، دلپذیر مون. بس دیگه اینال تو اومد تا بس برای خود یک گل داشت. وقتی که خود چی چنج میشه باز اون دیار ما می چنج که ما من از مردم ما که استمونی مردم از خود خم بیرم. دمزی حالاتی که مغولا آمده حمله کده مردم از هر چیز مطلب تدبات شده، مردم که است تمام چیز این ده انحطاط دیگه. بس ما که است چیکار کنم ما می زوالی که مردم از مودره می زوال رو در صورت علاج مطلب یک اخلاقی تربیت است، در صورت یک کتاب، در صورت مولوی است. عالم که است شما تا او ټیم را تو نمیته تو صرف اگر کتاب مصنوی بدی مولوی مصنوی بچاخ پڑھاو کنی تو صرف یک چندن شعر یاد ده، یک چندن درسای چیز ده. در مقابل از اینترنت، در مقابل هر شعری مولوی مصنوی که میخوانه او صدها دنا کسته چیزا کسته نیم منیت والا کسته زی ویدیوهای مختصر که شما دوله فیسبوک دارین، دوله تیک توک دارین گاه سوایپ کده گاه توخ کده تمام ازو شعر زیاد چی مور بله ازو کسته سرانداز نه. پس برای زی که تو میخوای بچه مولوی بچه بایی که اونا مولوی جوش نکنه اونا مصنوی پرودیوس کنه، برای زو تو ضرورت چیز داره، تو ضرورت زی داره که او بچه خودون چی تبدیل شنه، شخصیت چی بدلش نه، او خود ازو منی دماغ ازو یک پارادایم شیفت شنه. بگیار اینی کونه طریقی سوچ کدو از مست، اینی یک نو طریقی سوچ کدو از مست. تو باید بالکل نو طریقی سوچ کدو یاد بدی. هر زمان که تو نو طریقی سوچ کدو بچه یاد دادی، بس بچه قد ازو نو طریقی سوچ که مردم از خود خو بینگانه بزونه احساس مونه که یارمی مردم از مود زوال یک احساس ذمه‌داری قد مردم خود داره. بس میگه خو یار ما صلاحیت که ما دارم، پتانسیلی که ما دارم، تالنت که ما دارم، خلاقیت که ما دارم، ما می قدم زی چطور میتونم مردم از خود خوره از منیم زی زوال، از منیم زی انحطاط ما کست برو بدر کنم. او زمان او که نصر لکای کنه، یا او زمان او شعر لکای کنه، یا او زمان او گب ده، یا او زمان او چیز ایجاد کنه، یا او زمان که او کار کنه، او خلاقیت از او کست یک چینل باید داشته باشه، پاتوی داشته باشه، راه داشته باشه. او دنیا رو خود یک نو چیم تو کنه. باز کست او مولوی جون شو باز مصنوی. اگر نه صرف مصنوی خواندو یا صرف شاهنامه خواندو، تو آدمایی مونی که اونها چندن سر دیگه که چندن شعر زیاده یاد داره و چندن شعر و قد خود خوشالخانی میخوانه. حافظ اشعار فردوسی و حافظ اشعار مولوی. تو صرف حافظ جور منی، شما گو چیز دیگه کسته جور نمونی. و این چیز تو
مو ضرر حافظ نداره، ضرر فوتوکاپی ماشین نداره. اگر تو مو مولوی مصنوعی تو پڑاوم نکنی، اگر مو شاهنامه از دست مو توتالی بوره چیزا که از بس بوره بچار زیرو نقصان میرسن. شرط این است که تو خلاقیتی بچاره و او رو برای یک تعصب شیره، برای یک پاتوی داشته باشی، برای دماغ یک پرادایم شفت کنی، باز او بچار کس چمنی. پس دزی دور از مو بچه از مو از شاهنامه که زیاد ذره دزی داره که اونا بخانه که دور عبدالرحمن چکاشت و او صلاحیت داشته باشه که او لکایی از او دور بیر مطابق لکایی از خود دور از مو نوشته های دور از مو کنه، قصه هایی که بچه از مو ریلیونته. او یک از او ستوری رو منه نیم سیکند، منه نیم منیت یا منه یک منیت یا منه چند منیت یک انیمیشن تبدیل منه، یا یک ویدیو نه، یا یک لکایی کنه، یا یک شیر کنه، یا یک استیج کنه، یک تبلور کنه، یک پرفارمنس چینج کنه، یک پینتینگ چینج کنه. باز کسته تو گفته میتنی اونو چیز کسته بنیادای فرهنگ ازرر کسته اشته میتن. اور فرق نمونه تو د فارسی لیکاینی، تو د فرانسوی لیکاینی، تو د ایتالیان لیکاینی، تو د پشتو لیکاینی، تو د هر زبان که تو لیکاینی او فرق نمونه. او سی فرهنگ ازر کس جور اینی چیز را کسته مو ضرورت داره. دوستا ما یک سی دیگه هم داشت که ما میخواستم بگم که فیوچریستیک که او بسیار زیاد اهم است برای ما، لیکن او باشم مو کسته گو ویدیوی دیگه کسته. دوستا لازمی است گپ خو ساده بود، لیکن ما ضرور رد بود که رو واز کنم برای شما کم چیزا کنم شاید که گفتم بهتر اکسپلین کنم. لازمی است شما قد گوز ما اگری 100% دونین دیگه. اگر شما او جایی که اگری دیسگرین، او جایی که مطلب شما قد از ما خیال که خیال از ما صحیح نیست، شما بهتر خیال دارین، ما خوشحال میشم که در کامنت سیکشن ما شما نوشته کن، ما بخوانم، ما خوشحال میشم در کامنت سیکشن که لگایگن دز ما میرسه. و امیتر اگر شما سوال دارین هم در کامنت سیکشن لکای کن، ما کسته دز ما میرسه، ما خوشحال میشم که کامنتاشم بشنم بخوانم. چای حامی است چایی که مخالف است فرق نمونه. سوال دارین، جنرال کامنت دارین، تنقید دارین، سجیشن دارین، بهتر آیدیا دارین، ما خوشحال میشم اگر شما منی کامنت سیکشن لکای کن. روز تیم گوش منین، روز تیم تو اونن، روز شم خوش، شاو تیم تو اونن، شاو شم خوش. جان تشکر.